خلاصه فیلم امروزمون بر اساس داستان واقعی از تاریخ گوگوریوه، یه روستای کوچیک با 5000 نفر جمعیت که نزدیک به 100 روز جلوی لشکر 200,000 نفری مقاومت کرده. مقاومتی که توی تاریخ کره موندگار شده و به اسم نبرد بزرگ میشناسنش. سلسله تانگ به رهبری خدای جنگ و خون یعنی تایزانگ حمله کرده به گوگوریو. برای نابودی و تموم کردن این سلسله یه ارتش مستحکم و قدرتمندم داره. ارتشی با نزدیک 200,000 تا سرباز زبده. حالا گوگوریو بعد از خودش و سرزمینش دفاع کنه. رهبر گوگوریو یه اویانه که بعد از کشتن امپراتور به قدرت رسیده. همین کشته شدن امپراتور هم به تایزانگ این اجازه رو داده که حمله بکنه. الان هم با تمام قوا اومده برای مقابله با تایزانگ. بین سربازای ارتش گوگوریو یه پسری هست که خیلی باهاش کار داریم به اسم ساموئل. توی لشکر تایزانگ پیشگوه، یه پیشگو از گوگوریو که اسیر شده، با اون هم کار داریم. لشکر گوگوریو یورش میبره. از لحاظ عددی انگار تفاوت چندانی ندارن، اما تا قبل از اینکه تایزانگ قیچیشون کنه لشکر گوگوریو شکست میخوره. ساموئل هم توی نبرد همراه با برادرش. توی همین نبرد هم برادرش کشته میشه و از دستش میده. ارتش شکست خورده گوگوریو فقط 10,000 نفر ازش باقی مونده. بخش زیادی از ارتش نزدیک به 100,000 تاشون یا کشته شدن یا زخمی. یکی از کشته ها هم برادر ساموئله. پیشگو رو بعد از نبرد آوردن پیش تایزانگ. پیشگو یه تیرکمون همراه خودش داره، یه تیرکمون خاص که میگن برای امپراتور جومونگه، کمان مقدس گوگوریو، یعنی همون کمال دامول. کمان رو هر کسی نمیتونه بکشه. تا الان هم تنها کسی که موفق شده امپراتور جومونگه. تایزانگ ولی یه تستی میکنه و میبینه نه، نشدنیه. واسه اینکه بیشتر از این خیت نشه میذارتش کنار. تایزانگ میگه با قدرتی که داریم هیچ چیز مقاومتی سر راهمون نیست. اما فرمانده‌هاش میگن چرا؟ یه مانع هنوز وجود داره. یه قلعه به اسم قلعه انسی. قلعه انسی هنوز داره مقاومت میکنه. فرمانده قلعه هم ژنرال یانگه. یانگ به خاطر اینکه نیرو نفرستاده برای ارتش مرکزی خائن به حساب میاد. پس یعنی تایزانگ یه قلعه روبروی خودش داره که هیچ حمایتی از طرف دولت مرکزی گوگوریو نداره. تایزانگ هم میگه ایزی مانی، بریم دهنشون سرویس کنیم. همین موقع توی اردو گوگوریو یانگ که الان حکم امپراتور داره به ساموئل گفته بیاد چادرش که یه مأموریت رو بهش بده. درخواست یانگ اینه که ساموئل مخفیانه بره به قلعه انسی، اونجا یانگ رو بکشه. دلیل اینکه ساموئل رو هم انتخاب کرده اینه که خاندانش اهل همون قلعه انسی هست. ساموئل میگه دستور شما لازم اون اجراست، ولی با کشتن ژنرال یانگ قلعه بی دفاع میمونه. دشمن سری میرسه اونجا و همه رو قتل عام میکنه. ژنرال یانگ میگه اهمیتی برام نداره، هم پیمانهای خائن به حساب میاد. یان یه خنجر به ساموئل میده تا باهاش کار یانگ رو تموم بکنه. اگه تا اینجا ویدیو رو حال کردی حتما سابسکرایب کن و ویدیو رو هم لایک کن. مرسی. ساموئل راه میفته از پایتخت به سمت قلعه انسی. بین راه دو تا سرباز از ارتش گوگوریو هم بهش ملحق میشن. میگن ما هم میخوایم کمکت کنیم تا یه خائن رو حذف بکنی. بعد از چند روز حرکت میرسن به 2 نفر که دارن یه گاری و یه خری که تو گلگیر کرده رو در میارن. ساموئل میره تا کمکشون کنه. طرف میگه از ارتشید، اینجا چیکار داری؟ ساموئل میگه اومدیم تا رهبر انسی رو ببینیم، ژنرال یانگ. طرفم میگه الان جلوت وایساده، امری باشه. به محض اینکه 2 تا سرباز میفهمن میخوان حمله بکنن و بکشنش، اما چو ترتیب هر دوتا رو میده. انگار این اولین باری نیست که آدم میفرستن برای خلاص کردن یانگ. چو میخواد ساموئل هم بکشه. میگه جان پدرت یه دقیقه، من خودم اهل انسی ام، به خدا نمیدونستم نقشه اینا چیه. یانگ میگه اوکی، با خودمون میبریمش، من ازش اعتراف میگیرم. چو ساموئل رو بیهوش میکنه و میبره توی قلعه. وقتی ساموئل به هوش میاد میبینه وسط قلعه است. یه سرباز میاد و به یانگ میگه با عرض معذرت ها، ولی توی بازار دوباره دعوا شده. دعوا بین 2 تا از فرمانده‌های ارتشه، پونگ و والبو. این 2 تا جوره چش دیدن همدیگه رو ندارن. مدام هم بینشون دعوا درگیریه، اما خیلی خوب هر 2 تاشون از یانگ حساب میبرن. شب ساموئل رو میارن پیش ژنرال تا ازش اعتراف بگیره. یانگ میگه بذار حدس بزنم، یان منو خائن میدونه، تو هم فرستاده تا منو بکشی، غیر از اینه؟ اما ساموئل میگه اصلا همچین چیزی نیست، من توی جنگ با ارتش تایزانگ بودم، از اونجا فرار کردم اومدم سمت انسی، من جزئی از انسی ام، ارتش تایزانگ هم نزدیک به اینجاست، اومدم تا به شما کمک بکنم. یانگ میگه اوکی، از الان دیگه تو جزئی از ارتش مایی، نه سرباز معمولی. فردا توی عملیات پرچم دست ساموئل دوستان. برگای همه فر میخوره که چرا یهو رو چه حساب. آخر شب ژنرال یانگ از خونه میزنه بیرون. ساموئل هم مخفیانه تعقیبش میکنه. یانگ میره توی خونه یه زن و شوهر فقیر، یه زن و شوهری که تازه بچه‌شون به دنیا اومده، براشون غذا و خوراکی برده. ژنرال میپرسه اسمشون میخواید چی بذارید؟ اونا میگن اگه شما اجازه بدید دوست داریم بچه‌مون هم اسم شما باشه. ژنرال یانگ واسه مردم انسی خیلی بیشتر از یه فرمانده یا صرفاً یه ژنراله. کنار مردم کار میکنه و همیشه همراهشونه. مردم یانگ رو دقیقاً عضوی از خودشون میدونن. ارتش انسی آماده
قلعه باشه. تایزانگ با تمام قوا اومده برای فتح کردن قلعه. کل نیروهای داخل قلعه فقط 5000 نفره. ساموئل و یانگ دارن آماده میشن برای نبرد. یانگ اون خنجر خوشگله هست که داری، بردار بیار باهاش ریشامو اصلاح کن. ساموئل وحشت کرده. یانگ از جاش بلند میشه و میگه فرصت خوبی بهت دادم ولی قدر ندونستی. عیب نداره، بازم وقت داری واسه کشتن من. یانگ خیلی خوب میدونه دلیل اومدن ساموئل چیه. لشکر تایزانگ نزدیک به 200000 نفره، اما اینجا داخل قلعه فقط 5000 تا سرباز هست. کل نبرد یه 2 تا 4 تایی ساده به نظر میرسه. یانگ با وقار میره روی قلعه و سربازاشو تشویق میکنه به اینکه تا آخرین قطره خون واسه خودشون و برای خانواده‌شون بجنگن. جنگ شروع میشه. لشکر تایزانگ با منجنیق شروع میکنه به کوبیدن دیوارا که بریزه و راحت بتونن وارد قلعه بشن. اما ژنرال یانگ دیوارا رو تقویت کرده دقیقاً واسه همچین روزی، پس ریختن دیوارا منتفیه. تایزانگ دستور میده که سربازا با نردبون برن بالا. نردبونای عظیم و جثه رو میرسونن به دیوار و میرن بالای قلعه. فرمانده سوار نظام پاسو، فرمانده تیراندازام اسمش بکیه. سربازا میگن دخالت نکنیم به نظرت؟ اونا میگن صبر میکنیم تا ژنرال خودش فرمان بده. و همین اتفاق میفته. ژنرال یانگ فرمان میده و از دو طرف حمله میکنن. ارتش تایزانگ بعد کلی سختی بالاخره میتونن درو بشکنن. به محض اینکه وارد قلعه میشن میبینن که انگار افتادن توی یه تله و راه برگشتی ندارن. تانگ سازه هایی که به دیوار رسونده بودن رو هم کله پا میکنه. تایزانگ به اجبار دستور به عقب نشینی میده. عقب نشینی از قلعه‌ای که فکر میکرد راحت میتونه فتحش کنه. ساموئل شب یه خواب میبینه. یه تپه از کشته ها رو توی خوابش میبینه. روی تپه فرماندهیانه که بهش میگه خائن. ساموئل وحشت زده از خواب بیدار میشه و میره تا ماموریتش رو تکمیل بکنه. کشتن ژنرال یانگ، یه خائن به امپراتوری. ساموئل میگه ما باید هم از امپراتوری اطاعت کنیم ولی تو نکردی. یانگ میگه اگه اون الان رئیس توئه واسه خیانتشه، واسه کشتن امپراتور گوگوریو، نه چیزی غیر از این. ساموئل میگه ارتباطی نداره. امپراتوری داشت به کشور خیانت میکرد، باید کشته میشد. یانگ میگه باشه ولی به این فکر نکردی که کشته شدن همون امپراتور بود که باعث شد تایزانگ به کشور حمله کنه؟ همه اینا به خاطر قتل امپراتور توسط همون یانه. ساموئل میگه حالا که اتفاق افتاده چرا نیرو نفرستادی جلوی تایزانگ رو بگیری؟ ژنرال هم میگه من چندین بار گفتم جنگ توی دشت باز جلوی این ارتش مجهز خودکشیه ولی اونا گوش نکردن. تو بگو جنگ چجوری پیش رفته؟ تا حالا چند بار شکست خوردی؟ این حرفا ساموئل عصبی میکنه. میگه اینا ارتباطی به تو نداره. تو بعد از امپراتوری فرمانبرداری کنی. همه این حرفات هم بهونه است فقط به خاطر اینکه از مرگ میترسی. ژنرال یانگ میگه هدف اول من اینجا حفاظت از انسی و مردمشه، نه چیز دیگه. همین موقع وسط نیمه شب از دور مشخص میشه که لشکر تایزانگ آماده ی حمله دیگه است. این بار با تجهیزات مستحکم‌تر و قوی‌تر. چو میره توی چادر تا خبر به ژنرال بده که ساموئل و خنجر به دست میبینه. چو میخواد ساموئل بکشه ولی یانگ جلوشو میگیره. میگه فعلا دشمنون بیرونه، اون مهمتره. سازه ها رسیدن به دیوارای قلعه. ارتش تایزانگ داره میاد توی قلعه و همه رو قلقم میکنه. ژنرال یانگ فکر به سرش میزنه. به نیروهاش دستور میده که کیسه های نفت رو بیارن و پرت کنن سمت سازه ها. بعدش هم خودش با تیر آتشین میزنه بهشون. اینجوری تک تک سازه ها رو شروع میکنه به سوزوندن و ترکوندن. ژنرال ترتیب تک تک سازه ها رو میده. آخرین تیرو که شلیک میکنه یه نیزه میخوره بهش و زخمیش میکنه. طرف میره سمتش تا کارو یه سره کنه اما ساموئل از راه میرسه و ژنرال رو نجات میده. یانگ 4 روز تمام بیهوش میشه. وقتی به هوش میاد از جنگ میپرسه اینکه نتیجه چی شد. تایزانگ بعد از نبرد دوباره عقب نشینی کرده اما این سری با یه نقشه عظیم و عجیب داره برمیگرده. تایزانگ پیشگو رو با تیرکمون میفرسته داخل قلعه تا آخرین اخطار رو به ژنرال و نیروهاش بده و بهشون بگه نقشه چیه. تایزانگ میخواد با یه فاصله کم از قلعه یه تپه بزرگو بسازه، روش هم یه حالت قلعه طور تا راحت بتونه ازش وارد قلعه انسی بشه. اینجوری از بالای همون تپه هم میشه کل قلعه رو تیربار کرد. پیشگو میگه من آینده رو دیدم، همه شما کشته میشید، یه تپه از جنازه هاتون میمونه. این بهترین فرصتی که تسلیم تایزانگ بشید. هیچ چاره‌ای هم وجود نداره. سازه تایزانگ با سرعت داره بالا میره. چیزی تا تکمیل شدنش و سرویس شدن انسی نمونده. ساموئل میگه بعد از پایتخت کمک بگیریم. ژنرال ولی میگه اونا ما رو خائن میدونن. هیچ کمکی وجود نداره. پاسو فرمانده سوار نظامه. میگه من یه فکر دارم. شبونه لشکر رو دور میزنم و میرم سراغ چادر تایزانگ. وقتی که تایزانگ بمیره دیگه دلیلی برای جنگ وجود نداره. ارتششون عقب نشینی میکنه. من و نیروهام کلی به این قضیه فکر کردیم و روش حساب باز کردیم. وقتی پاسو و سربازاش میرسن به چادر میبینن که محاصره شدن. انگاری یه خبرچین از توی قلعه کل نقشه رو بهشون لو داده. پاسو زخمی خودش رو میرسونه به یانگ تا خبر خبرچین رو بده. خبرچین کسی نیست بجز همون زن پیشگو. پیشگو میگه چاره‌ای نیست. من این کارو کردم تا از مرگ آدمای بیشتر جلوگیری کنم. حرف انقدر چرته که ساموئل پیش دستی میکنه و پیشگو رو میکشه. خبر میرسه به بکا، همسر پاسو. تک و تنها زده به لشکر تایزانگ تا انتقامش رو بگیره. بکا سمت تایزانگ شلیک میکنه اما موفق به کشتنش نمیشه. بکا تک و تنها کشته میشه. ساموئل دیگه نمیتونه دووم بیاره. واسه همین میره سمت پایتخت تا هر جور شده به خودش کمک بیاره. ساموئل میگه انسی داره مقاومت میکنه با تعداد کم اما دووم آوردن. شاید شما اونا رو خائن بدونید ولی اونا دارن جونشون رو برای دفاع از گوگوریو میدن. ازتون میخوام هر جوری که شده بهشون کمک کنید. برگردیم توی انسی. ژنرال یه روز توجهش به خاکبازی بچه‌ها جلب میشه. یه فکر میزنه به سرش. اینکه یه تونل بزنن زیر تپه‌ای که داره ساخته میشه. بعد از ترکوندن تونل
تونل تپه هم با برج و بارویی که رو ساخته شده خراب میشه و صاف میشه. اطراف انسی پر معدن سنگه، واسه همینم معدنکار برای عملی کردن نقشه خیلی زیاده. همزمان که داره تپه ساخته میشه کار حفاری معدن و تونل زیرش هم خوب پیش میره. بالاخره روز موعود فرا میرسه. تپه ساخته شده و تکمیل شده. حالا وقتشه که ستونای تونل آتیش بزنن تا تپه با معدن فرو بریزه. اما یه مشکلی هست. شب قبل بارون زده. جوبا الان نم دارن و آتیش نمیگیرن. معدنچیا قبول میکنن که برن توی تونل اونجا بمونن و ستونا رو خراب کنن. اینجوری معدن و تپه نشست میکنه، اما معدنچیا هم باهاش دفع میشن. این کاریه که معدنچیا انجام میدن برای نجات انسی. بعد از ریختن معدن تپه و برج باروش خراب میشه. سربازای تایزانگ هم گیجویچ که چی شد شروع میکنن به عقب نشینی کردن. ژنرال یانگ هم کارو دست میگیره. خراب شدن تپه سربالایی درست کرده که همین برتری میشه برای نیروهای انسی. تایزانگ عصبی میشه. دستور میده تا زمانی که قلعه‌اش سقوط نکرده به حمله ادامه بدید. شب و روز هیچ فرقی نداره. تمام شبانه روز ژنرال یانگ و سربازاش بالای تپه نیروهای تایزانگو میبندن به تیر تا وقتی که تیرا تموم میشه. حالا دیگه وقت جنگ رو در روه. ژنرال یانگ کمان جومان که همراه پیشگو بود و آورده تا ببینه میتونه باهاش شلیک کنه یا نه. ژنرال به یاد همه کسایی که توی دفاع از انسی مردن تیرو ول میده سمت تایزانگ. تیرم میرسه و میشینه صاف تو چش تایزانگ. همین موقع است که ارتش اصلی گوگوریو با فرماندهی یان و همراهی ساموئل سر میرسن برای دفاع از انسی. تایزانگ هم که میبینه شرایط اینجوریه عقب نشینی میکنه. بعد از جنگ مردم انسی و ژنرال یانگ مشغول بازسازی دوباره قلعه میشن. تایزانگ 3 سال بعد به خاطر همون جراحتی که به چشمش وارد شده میمیره. آخرین وصیت تایزانگ قبل از مرگش این بوده که هیچ وقت به گوگوریو حمله نکنید. ساموئل آماده شده تا برگرده به پایتخت. ژنرال یانگ بهش میگه اینو بدون که تو اهل اینجایی، هر وقت که برگردی پیش ما جا داری. این بود از خلاصه فیلم نبرد بزرگ. فیلم خفنیه. توی ژانر حماسی میشه گفت که واقعا جذابه. مثل همیشه باید یه نمره‌ای به فیلم بدیم. نمره من به این فیلم نمره 7.5. حتما شما هم نظرتون و نمرتون رو توی کامنت ها برام بنویسید و اگه دوست دارید فیلم‌های این تیپی رو بیشتر بذاریم حتما توی کامنت ها بگید. و اگه فیلمی هم هست که مد نظرتونه که خلاصش بکنیم بازم تو کامنت ها بگید. حالا بریم سراغ معرفی فیلم بعدی. فیلم بعدی هم بر اساس یک داستان واقعیه. زندگی نامه چنگیزخان مغول. البته قبل از اینکه به قدرت برسه. دوران بچگیش یه زندگی عجیبی داشته. پیشنهاد می‌کنم فیلمی که همین الان روی صفحه داره بهتون ساجست میشه رو هم ببینید. از اینکه وقت گذاشتید ازتون صمیمانه متشکرم. اگه ویدیو رو دوست داشتید حتما لایکش کنید و کانال خودتون رو هم سابسکرایب کنید. و در پایان بوس بهتون. سم سینما خلاصه فیلم های اعلان دار. سم سینما بهترین کانال خلاصه فیلم دنیا.